مدیر دیدبان حقوق بشر در برلین به گزارشگران گفت جامعه بین الملل باید تلاش بیشتری کند تا حکومت سوریه دست از جنگ و کشتار بردارد. در حالی که هر ماه هزاران نفر در جنگ داخلی سوریه کشته می شوند، دیدبان حقوق بشر مشخصا از روسیه و ایران به خاطر حمایت از بشار اسد انتقاد کرد. روسیه و ایران می توانند اسد را برای پیروی از قوانین و استانداردهای بین المللی تحت فشار قرار دهند، اما از این اهرام استفاده نکردند و غرب هم به خصوص مایل نبوده تا در این مورد از رئیس جمهور روسیه انتقاد کند. دیدبان حقوق بشر از تلاش‌ها برای پایان دادن به نبرد در سودان جنوبی و جمهوری مرکزی آفریقا و کنگو تقدیر کرد، جنگ‌هایی که باعث نگرانی زیاد این نهاد شده است. In each case there was the deployment صلح‌بانان در هر موردی اعزام یا تقویت شدند و فعالانه تلاش کردند. در حالی که هیچ کدام از آن مسائل حل نشده، از هیچ اقدامی برای کاهش مصائب مردم کوتاهی نشده است. اما دیدبان حقوق بشر از روند خطرناک پیروزی دولت‌ها در انتخابات و پیروی از تاکتیک‌های غیر دموکراتیک انتقاد کرد. And that dangerous trend was epitomized in Egypt. این روند خطرناک در مصر ابتدا از جانب دولت پیشین آغاز شد. دولت مردانی که اغلب فکر می‌کردند تمام مصری‌ها از اخوان المسلمینند. As if the only people in Egypt were Muslim Brotherhood supporters. مدیر اجرایی دیدبان حقوق بشر در مصاحبه جداگانه با رویترز و در مورد ادامه برخوردها میان پلیس و تظاهرکنندگان در اوکراین از دولت آن کشور خواست به استانداردهای پذیرفته شده حقوق بشر احترام بگذارد. مهمترین نگرانی ما این است که حکومت و پلیس اوکراین از اعمال خشونت توسط گروه کوچکی از معترضان برای سرکوب اکثریت آنان که خواستار ادامه تظاهرات صلح‌آمیزند استفاده کنند. اقدامات سازمان‌های جاسوسی آمریکا در جمع‌آوری میزان زیادی از اطلاعات نیز از انتقاد دیدبان حقوق بشر محفوظ نماند. براین آلن، VOA News.